گفتنی باشد و همه عالم از ریش من درآویزد که مگر نگویم اگر چه بعد از هزار سال باشد این سخن بدان کس برسد که من خواسته باشم. درخت را به نام برگ، بهار را به نام گل، ستاره را به نام نور، کوه را به نام سنگ، دل شکفته مرا به نام عشق، عشق را به نام درد، مرا به نام کوچکم صدا بزن. زنده یاد عمران صلاحی، طنزنویس و شاعر برجسته، در دهم اسفند ماه 1325 در امیریه تهران دیده به جهان گشود. تحصیلات ابتدایی خود را در شهرهای قم، تهران و تبریز به پایان رساند. نخستین شعر خود را در مجله اطلاعات کودکان به سال 1340 چاپ کرد. پدر خود را در همین سال از دست داد. خودش درباره شروع کار طنزنویسیش میگوید: ماجرای طنزنویسی من اینجور شروع شد که منزل پدری من در جوادیه بود، یک خانواده بسیار فقیر. من معمولا در پیاده روی های روزانه هم خیلی چیزها از داخل جوی آب و کنار دیوار پیدا می کردم. مخصوصا همیشه دنبال روزنامه و مجله بودم و هر جا یک تکه روزنامه پیدا می کردم آن را بر می داشتم، تمیزش می کردم و می خواندمش. یک روز از داخل جوی 4 صفحه از یک روزنامه را پیدا کردم که اسمش توفیق بود. تا آن موقع نمیدانستم توفیق چیست. آن را بردم خانه و خاکش را پاک کردم و خواندم. خیلی خوشم آمد. تصادفاً نشانی توفیق در آن 4 صفحه وجود داشت. آن موقع من با یک دوچرخه قراضه به مدرسه می رفتم و بچه های جوادیه سنگ می انداختند و پره های دوچرخم را می شکستند و دنبالم می کردند. یک روز من از زبان بچه های جوادی شعر گفتم و برای توفیق فرستادم با این مضمون: من بچه جوادیه هستم، آهای کاکا، ناراضی اند خلق ز دستم، آهای کاکا، و به همراه یک کاریکاتور آن را برای توفیق فرستادم. مدت ها گذشت و یک روز از توفیق نامه ای به دستم رسید. در نامه کلی تشویق شده بودم و فهمیدم مطالبم در توفیق چاپ شده است و آنها انتظار داشتند من به دفتر مجله بروم. من هم یک روز با دوچرخه قرازه هم به دفتر توفیق در خیابان استانبول رفتم با ترس و لرز و خجالت فراوان. آنها باور نمی کردند که این شعر سراپا شیطنت را من گفته باشم. تصادفاً آن روز جلسه هیئت تحریریه بود و مرا آنجا بردند. در جلسات تحریریه به سوژه فکر می کردند. یک خبر را جلوی من گذاشتند و من هم سوژه فکر کردم. خلاصه تصادفاً همه سوژه هایم تصویب شد و خیلی تشویق شدم. البته این را هم بگویم که توفیق بیشتر از کاریکاتور من خوشش آمده بود و من را به آتلیه فرستاد که آقای درمبخش و پاکشیر هم آنجا بودند. ولی من خودم حس کردم آمادگی بیشتری برای شعر و مطلب دارم. از سال 44-45 رسماً در هیئت تحریریه توفیق که آن زمان کوچکترین عضوش من بودم مستقر شدم. از این زمان طنزنویسی من شروع شد. صلاحی در توفیق با پرویز شاپور و بیژن اسدی‌پور آشنا شد و دوستی عمیقی بین این سه تفنگدار طنز ایران به وجود آمد. صلاحی به سراغ پژوهش در حوزه طنز نیز رفت و در سال 1349 کتاب طنزآوران امروز ایران را با همکاری بیژن اسدی‌پور منتشر کرد که مجموعی از طنزهای معاصر بود.
او شعر جدی هم می سرود و نخستین شعر او در قالب نیمایی در مجله خوشه به سردبیری احمد شاملو در سال 1347 منتشر شد. عمران صلاحی سپس در سال 1352 به استخدام رادیو درآمد و تا سال 1375 که بازنشسته شد به این همکاری ادامه داد. او در 1353 با خانم طاهره وهابزاده ازدواج کرد که حاصل این ازدواج دو فرزند به نامهای یاشار و بهار است. عمران صلاحی با مجله گل آقا نیز همکاری داشت و با اسامی مستعار ابو قرازه، بلا تکلیف، کمال تعجب، زرشک، تمشک، ابو تیاره، پیت حلبی، آب حوزی، زنبور، بچه جوادیه، مراد محبی، جواد مخفی، راقم این سطور و در گل آقا می نوشت. با نشریاتی چون دنیای سخن و بخارا نیز همکاری پیوسته داشت. عمران صلاحی در 11 مهر ماه سال 1385 با احساس درد در قفسه سینه راهی بیمارستان شد. همان شب پزشکان از بهبود وضعیتش قطع امید کردند و سحرگاه از دنیا رفت. پیش از مرگش این شعر را سرود: مرگ از پنجره بسته به من می نگرد، زندگی از دم در قصد رفتن دارد، روحم از سقف گذر خواهد کرد در شبی تیره و سرد، تخت حس خواهد کرد که سبکتر شده است، در تنم خرچنگی است که مرا می کافد، خوب می دانم من که تهی خواهم شد و فرو خواهم ریخت، توده زشت کریهی شده ام، بچه هایم از من می ترسند، آشنایانم نیز به ملاقات پرستار جوان می آیند. چند شعر از عمران صلاحی: کمک کنین هلش بدیم چرخ ستاره پنچره، رو آسمون شهری که ستاره برق خنجره، گلدون سرد و خالی رو بذار کنار پنجره، بلکه با دیدنش یه شب وابشه چند تا هنجره، به ما که خسته این بگه خونه بهار کدوم بره، تو شهرمون آخ بمیرم چشم ستاره کور شده، برگ درخت باغمون زباله سپور شده، مسافر امیدمون رفته از اینجا دور شده، کاش تو فضای چشممون پیدا بشه یا شاپره به ما که خسته این بگه خونه بهار کدوم بره، کنار تنگ ماهیا گربه رو نازش میکنن، سنگ سیاه حقه رو مهر نمازش میکنن، آخر خط که میرسیم خط رو درازش میکنن، آهای فلک که گردنت از هممون بلندتره، به ما که خسته این بگو خونه بهار کدوم پره. می رود عرابه فرسوده ای لنگان، می کشد عرابه را اسبی نحیف و مردنی در شب، آن طرف شهری غبارآلود، پشتگاری سطلی آویزان پر از خالی، خفتگاری چی مگس ها این ور و آن ور، پشتگاری جمله ای بر چشم بد لعنت.
به زمین و زمان بدهکاریم، هم به این هم به آن بدهکاریم. به رضا قهوه چی که ریزد چای، دو عدد استکان بدهکاریم. به علی ساربان که معروف است، شتر کاروان بدهکاریم. شاخی از شاخهای دیو سفید به یل سیستان بدهکاریم. مثل فرخ لقا که دارد خال، به امیر ارسلان بدهکاریم. نیست ما را ستاره ای ای دوست که به هفت آسمان بدهکاریم. مبلغی هم به بانک کارگران شعبه طالقان بدهکاریم. این دوتا دیگ و قالی را به فلان و فلان بدهکاریم. دو عدد برگ خشک و خالی هم ما به فصل خزان بدهکاریم. هم به تبریز و مشهد و اهواز، هم قم و اصفهان بدهکاریم. به مجلات هفتگی چندین مطلب و داستان بدهکاریم. قلک بچه ها به یغما رفت، ما به این کودکان بدهکاریم. مبلغی هم کرای خانه به این موجر بدزبان بدهکاریم. ز پوچ جهان هیچ اگر دوست دارم، تو را ای کهن بوم و بر دوست دارم. تو را ای کهن پیر جاوید برنا، تو را دوست دارم اگر دوست دارم. تو را ای گرانمایه دیرین ایران، تو را ای گرامی گوهر دوست دارم. تو را ای کهن زاد بوم بزرگان، بزرگا فرین نام ور دوست دارم. هنروار اندیشه ات رخشد و من، هم اندیشه ات هم هنر دوست دارم. اگر قول افسانه یا متن تاریخ، وگر نقد و نقل سیر دوست دارم. اگر خامه تیشست و خط نقر در سنگ، بر اوراق کوه و کمر دوست دارم. وگر ضبط دفتر ز مشکین مرکب، نه این خامه یا کلک پر دوست دارم. گمانهای تو چون یقین می ستایم، عیانهای تو چون خبر دوست دارم. هم ارمزد و هم ایزدانت پرستم، همان فره و فروهر دوست دارم. به جان پاک پیغمبر باستانت که پیریست روشن نگر دوست دارم. گرانمای زردوشت را من فزونتر ز هر پیر و پیغامبر
دوست دارم. بشر بهتر از او ندید و نبیند، من آن بهترین از بشر دوست دارم. سنیکش بهین رهنمای جهان است، مفیدی چنین مختصر دوست دارم. ابر مرد ایرانی راهبر بود، من ایرانی راهبر دوست دارم. نه کشت و نه دستور کشتن به کس داد، از این روش هم معتبر دوست دارم. من آن راستین پیر را گرچه رفته است از افسانه آن سوی‌تر دوست دارم. همان پور بیدار دل بامدادت نشابوری حورفر دوست دارم. فری مزدکان هوش جاوید اعصار کش از هر نگاه و نظر دوست دارم. دلیران جان باخت در جنگ بیداد، من آن شیر دل دادگر دوست دارم. جهانگیر و داد آفرین فکرتی داشت، فزونترش زین ره گذر دوست دارم. ستایش کنان مانی ارجمندت چون نقاش و پیغامور دوست دارم. همان نقش پرداز ارواح برتر، هم ارژنگ آن نقشگر دوست دارم. همه کشتزارانت از دیم و فاراب، همه دشت و در جوی و جر دوست دارم. کویرت چو دریا و کوهت چو جنگل، همه بوم و بر خشک و تر دوست دارم. شهیدان جانباز و فرزانه اترا که بودند فخر بشر دوست دارم. به لطف نسیم سحر روحشان را چنان چون ز آهن جگر دوست دارم. هم افکار پرشورشان را که اعصار از آن گشت زیر و زبر دوست دارم. هم آثارشان را چه پند و چه پیغام، وگر چند سطری خبر دوست دارم. من آن جاودان یاد مردان که بودند به هر قرن چندین نفر دوست دارم. همه شاعران تو واسارشان را به پاکی نسیم سحر دوست دارم. ز فردوسیان کاخ افسانه کفراخت، در آفاق فخر و ظفر دوست دارم. ز خیام خشم و خروشی که جاوید کند در دل و جان اثر دوست دارم. ز عطار آن سوز و سودای پردرد که انگیزد از جان شرر دوست دارم. و از آن شیفته شمس شور و شراری که جان را کند شعله ور دوست دارم. ز سعدی و از حافظ و از نظامی، همه شور و شعر و سمر دوست دارم. خوشا رشت و گرگان و مازندرانت کشان، همچو بحر خزر دوست دارم. خوشا حوزه شرب کارون و اهواز که شیرین ترش از شکر دوست دارم. فری آذرآبادگان بزرگت، من آن پیشگام خطر دوست دارم. سفاهان نصف جهان تو را من فزون تر ز نصف دگر دوست دارم.
خوشا خطه نخبزای خراسان، ز جان و دلان پهنور دوست دارم. زهی شهر شیراز جنت ترازت، من آن مهد ذوق و هنر دوست دارم. بر و بوم کرد و بلوچ ترا چون درخت نجابت ثمر دوست دارم. خوشا طرف کرمان و مرز جنوبت، کشان خشک و تر بحر و بر دوست دارم. من افغان هم ریشمان را که باقی است به چنگ بتر از تتر دوست دارم. کهن سقد و خارزم را با کبیرش، کشان باخت دوده قجر دوست دارم. عراق و خلیج ترا چون ورز رود، که دیوار چین راست در دوست دارم. همران و قفقاز دیری نمان را، چو پوری سرای پدر دوست دارم. چو دیروز افسانه فردای رؤیات، به جان این یک و آن دگر دوست دارم. هم افسانه ات را که خوشتر ز طفلان برویاندم بال و پر دوست دارم. هم آفاق رؤیاییت را که جاوید در آفاق رؤیا سفر دوست دارم. چو رؤیا و افسانه دیروز و فردات، به جای خود این هر دو سر دوست دارم. ولیکن از این هر دو، ای زنده ای نقد، من امروز تو بیشتر دوست دارم. تو در اوج بودی به معنا و صورت، من آن اوج قدر و خطر دوست دارم. دگر باره برشو به اوج معانی، که تین تاز رنگ و صور دوست دارم. نه شرقی نه غربی نه تازی شدن را، برای تو ای بوم و بر دوست دارم. جهان تا جهان است پیروز باشی، برومند و بیدار و بهروز باشی. همه عالم از ریش من در آویزد که مگر نگویم، اگرچه بعد از هزار سال باشد، این سخن بدان کس برسد که من خواسته باشم.